به نام خدا سلام عرض میکنم. الحمدلله الذی جعلنا من المتمسکین به ولایت امیر المومنین و لعمت المعصومین علیه السلام. با عرض سلام و ارادت خدمت همه عزیزان گرامی، طبق معمول قبل از شروع صحبت آرزو میکنم که اوضاع خوبی رو کشورمون داشته باشه، روزهای روشن و بهتری در پیش رو باشه. طی صحبتهایی که با عزیزان دستن در کار برگزاری این صحبتها و جمع کردن عزیزان از طریق اینترنت داشتیم، بنا شد که چند جلسه ای به اصطلاح گفتگوهای خودمانی درباره ولایت یا ولایت در عرفان و تصوف داشته باشیم و بعد به شرط حیات و موافقت عزیزان برگردیم به مباحث فرهنگی و تاریخی تصوف. البته تو این جلسه هم در مورد تاریخ صحبت خواهد شد. همین بحث ولایت هم برای خودش سیر تاریخی داشته و در تصوف کلاسیک و شیعی و عرفانی شیعی بنابر نوشته ها و فرموده های بزرگان یک مسیری رو طی کرده. در اینجا بنده عرض کردم که صحبت یا گفتگوی خودمانی، چون میخواستم حالتی مقاله آکادمیک رو نداشته باشه و شنونده رو با لیستی از منابع سعی میکنم خسته و ملول نکنم. البته در نقل قولها و بیان مسائل کلیدی سعی میکنم که ریفرنس بدم و بعدها که این مطالب رو در کانال یوتیوبی منتشر میکنم، چنانچه این مطالب در سایتی خصوصا آمازون موجود باشه، لینک اون رو منتشر میکنم که اگر خواستید تهیه کنید. حال هر محقق و کسی که مطلبی رو ارائه میده در حین اون سعی بر بیان و اثبات بعضی از مطالب رو داره. در اینجا بنده وقت که صحبت میکنم هدفم مباحثی چون سکولاریزم و پلورالیزم دینی و این صحبت ها نیست، چون هدف صحبت بنده در اینجا مطالبی یک عقاید صوفی است و من نمیخوام خلط مطلب کنم، مثلا بگم مولانا سکولار بوده یا پلورالیست بوده، نه اصلا این تفاصیل رو من ندارم. حالا این سوال مطرحه که معتقدین به ولایت معنوی و اهل ولایت چه میگویند، یعنی ولی یا اولیا چه میگویند. حاصل حقیقی این عقیده چیه؟ آیا باید اشخاص رو دوچار دیدگاه های انحصار طلبی و خود برتربینی بکنه که بگن انا ولا غیری، یا اینکه بگن هر که غیر از ماش منحرفه یا کافره، یا به قول مولانا در مثنوی هیچ کافر را به خاری منگرید که مسلمان مردنش باشد امید. چه خبرداری ز ختم عمر او تا به گردانی از او یک بار او. و البته بحث ولایت بسیار از این حرفا عمیق‌تر و مفصل‌تره و امثال من رو چیه که به این مطالب ازلی و ابدی بپردازم. الان ای حال طبق فرموده حضرت رسول، ما یدرک کلهو ولا یترک کلهو، آنچه را که کامل به دست نمی آید نباید به تمامی وانهاد. آب دریا را اگر نتوان کشید هم به قدر تشنگی باید چشید. به نظر بنده بنابر آنچه که خواندم، معتقد دینی به ولایت خود به خود دیدگاهی جهان شمول نسبت به دین و عقیده خواهند داشت و رواداری بخشی از اعتقادات آنها خواهد و همانطور که شیخ اکبر محی‌الدین ابن عربی و مولانای بلخی رومی و بسیاری دیگر فرمودند، اونها رو در مذهب عشق و ولا وارد میکنه و این ورود هرگز به معنای خروج از اسلام نیست. اینکه متاسفانه یک عده از این افراد مدرن میگن اصلا مولانا مسلمان نبوده یا از این حرفا، نه، حرفای بی‌اعتباریه، بلکه اونها به ذات و قلب اسلام اعتقاد پیدا می کنند و این ذات دینه که ما رو به مقام حضور و قرب می رسونه و به قول مولانا حکمت دنیا فزاید زن و شک، حکمت دینی پرد فوق فلک. و این راه است که نردبانیست به سوی آسمان و دوباره به قول مولوی حس دنیا نردبان این جهان، حس دینی نردبان آسمان. صحت این حس بجویید از طبیب، صحت آن حس بجویید از حبیب. صحت این حس ز معموری تن، صحت آن حس ز ویرانی بدن. و با ویران کردن مادیات و این دنیای دنی و ماشاءالله الله، سالک در معشوق فانی شده و عاشق می شود و از این عشق زنده میشه، زنده ای که هرگز نمی میره. دین من
از عشق زنده بودن است. زندگی زین جان و سر ننگ من است. تیغ هست از جان عاشق گرد رو، زان که سیف افتاد ماهل زنو. چون قبار تن بشد ماه هم بتافت، ماه جان من هوای صاف یافت. حالا در طول این بحث ها مفصلتر به این مطلب خواهم پرداخت. هدف این بود که عرض کنم اهل ولا یا ولا با همین اعتقاد به عشق و مهمتر از اون به آزادی میرسن. آزادی و رهایی که به معنای لاوبالیگری و بیقیدی و بیشریعتی نیست، بلکه رهایی از غیر محبوب و دنیای ماده و رسیدن به آزادی معنوی است که دوباره به قول مولانا کیست مولا؟ اینجا میگه مولا کیست مولا؟ آن که آزادت کنه، بند رقیقت سپایت با کنه، برکند. چون به آزادی نبوت هادی است، مؤمنان را زنبیا آزادی است. ای گروه مؤمنان شادی کنید، همچو سرو و سوسن آزادی کنید. حالا در اینجا ما درباره ولایت صحبت میکنیم. مطلبی است، این ولایت مطلبی است که قلب تپنده تصوف و تشیع و تصوف و تصوف بدون ولایت جسدی میشه بیروح که محکوم به نابودی. نمیدونم امروز چقدر وقت بشه در موردش صحبت کنم، ولی کمی درباره تشیع و تصوف صحبت کنیم و اینکه تصوف و تشیع با هم چه ارتباطی داره. به نظر من ما باید این مطلب رو کمی از لحاظ تاریخی مورد بررسی قرار بدیم، حتی اگر مدت زیادی از جلسه ما رو به خودش اختصاص بده، چون به نظر حقیر بسیار لازمه. در اینجا نمیخوام به این بحث بپردازم که اصلا تعریف تشیع چیست و معنی لغوی اون چیه و اصلا چه کسی اجازه داره تعریفی از تشیع رو ارائه بده. آیا کسی که معتقد به ولایت دوازده امام باشه ولی پیرو یکی از مذاهب فقهی دیگه باشه شیعه است یا خیر؟ اگر هست چه تعریفی داریم؟ در این باره جناب دکتر شهرام پازوکی مقاله خوبی دارن، یعنی مقالات خوبی دارن که مقاله تصوف علوی ایشون به نظر من بسیار مفیده. میتونید من فکر کنم پی دی افشو آنلاین پیدا کنید. حالا به این بحث میرسیم. وقتی که ما مکتب و متون قدیمی، خصوصا متون قبل از قرن دهم این مکتب رو مطالعه میکنیم که مربوط به عرفان و تصوفه، در بسیاری از موارد تشخیص این که شخص نویسنده شیعه است یا سنی بسیار سخته، که بسیاری از محققین مثل پروفسور نصر در کتابهاشون خصوصا در صوفی سی به این مطلب اشاره کرده، که این خودش بحث جداگانی و طولانیه برای خودش که الان بهش نمیپردازیم. ولی حتی تو اون زمان هم عده‌ای بودن، حالا بهش میپردازیم، با هویت شیعی، مخصوصا خودشون رو شیعی معرفی میکردن و ولی خب باز هست جاهایی که این معلوم نیست که طرف شیعه است یا سنی، که در بسیاری موارد از جنبه‌های فقهی و کلامی و سیاسی افراد شیعه بودن. سیاسی به معنای حرکات ضد حکومتی مثل زیدیه یا اسماعیلیه و حتی تشکیل حکومت‌های محلی و دوره‌ای مثل دوره کوتاه حکومت مختار ثقفی یا حتی آل بویه، چون اولین کسانی بودن که به صورت دسته مثلا این عزاداری امام حسین رو به وجود آوردن با اینکه خلافت عباسی رو کنترل میکرد. حالا ای حال در بسیاری از موارد این مرز و خط کشی بین تصوف و تشیع مشخص نیست. برخلاف اتفاقی که امروز افتاده و عده تاریخ رو مطالعه نکردن، فقط به یک سفیان سوری و یک سری احادیث بسنده کردند و به این مطلب پی نبردند که اگر تصوف و تشیع دو مکتب آمیخته به هم نبودند، یا به قول عالم شیعی و عارف صوفی قرن 8 سید حیدر آملی، تصوف و تشیع دو اسم برای یک مسماست و بسیار هم به هم نزدیک بودند. من خیلی به سید حیدر علاقه دارم، حالا در طول صحبت در مورد ایشون بیشتر به ایشون ریفرانس میدم. صوفیان ائمه شیعه را اولیای خودشون میدونن و ولایت رو از سمت ایشون جاری میدونن و برای این عقیده تا به امروز هم پایبند هستن، کما اینکه سلاسل صوفیانه اهل سنت ایران رو عده اهل سنت دوازده امامی میخونن و همه سلاسل، یعنی 99% اونها، منبع ولایتشون رو بعد از ختم نبوت حضرت علی میدونن، یعنی مستقیما حتی اهل سنت از حضرت رسول به حضرت علی میرسونن و به نوعی تشیع و تصوف دارای یک پدر هستن که اون مولا علی است. گفتم 99% به این دلیل که
روایات مختلفی راجع به سلسله نقشبندیه هست. در بعضی از روایات اونها اسم ابوبکر رو هم وارد کردن، ولی اونها خیلی کمن، میگم 99% این گونه نیست. خب عرض کردم جناب دکتر پازوکی در این باره نوشتند، همینطور جناب پروفسور نس در صوفی اسی و فریتروف شوان و هنری کوربن و بسیاری دیگر از نویسنده. البته بسیاری از صوفیه هم من جمله قاضی نورالله شوشتری، صوفی اواخر قرن نهم و صوفی قرن 12 و 13 محمد جعفر کبودراهنگی، مجذوبدی شاه همدانی هم به این مطلب اشاره کردن. حالا بنده تو کتاب خودم به انگلیسی در این باره زیاد گفتم، اگه دوستان کسی میخواست من PDFشو میتونم براشون بفرستم مال کتابم. و اینکه به علی به عنوان مولا و خلیفه بعد از حضرت رسول میگرن فقط مختص شیعیان نیست، بلکه صوفیان اهل سنت همین گونه. در اصل اینکه ولایت بعد از حضرت رسول به مولا علی رسید عرض کردم مال اونها نیست و اون تعریفی که علمای اصولی میکنن نیست، خیلی ها معتقد به ولایت حضرت علی هستن. حالا عده‌ای از اهل ادبیات و لغت و قص الهازا درباره لغت ولایت و ولایت بحث‌های زیادی کردن. مثلا اساتید گرامی آقایان محمد اسماعیل عبداللهی و جناب حامد ناجی مقاله مفصلی دارند با عنوان نگرشی تحلیلی بر مفهوم ولایت در تصوف و عرفان اسلامی که بسیار مفیده و در طول این صحبت و جلسه یا جلسات آینده به اون اشاره خواهم کرد و در مورد این مباحث لغوی هم صحبت کردن، ولی الان دوست دارم که فقط در حد اشاره باشه. ولایت و ولایت از یک ریشه هستند و ولایت به معنای آن قدرت و نصرت معنوی است که به اولیا برای هدایت و تشرف سالکان داده شد و ازلی و ابدی است. حالا در طول این صحبت بیشتر در موردش صحبت خواهم کرد، ولی چون واژه ولی این خیلی مهمه، چون صوفی ها خیلی بهش میپردازن، واژه ولی یکی از اسماء خداونده، از این روست که ازلی و ابدی است، در صورتی که رسول و نبی اسم خداوند نیست و به همین دلیلم ازلی و ابدی نیست و به حضرت محمد ختم شده. این خیلی مهمه که مورد توجه قرار بدیم. ولی در تشیع و تصوف حقیقت ولایت در وجود اولیا متجلی است، همیشه هست، حاضره. و خب اسماعیل همجور که قبلشون گفتم به قول اسماعیلیا به بزرگشون میگن حاضر امام و به قول ما شیعیان اثناعشری امام زمان همیشه هست، که مفصلتر در موردش صحبت کنیم. ولایت یا ولایه یک حضور معنوی است، یک قرب معنوی که انسانها رو بیدار میکنه، بیداری عرفانی به اونها میده تا به مقام قرب به محبوب که همان ولایت است برسه. در تصوف اول از همه، یعنی از اولین صوفیان که درباره ولایت نوشت، صوفی اواخر قرن سوم حکیم ترمذی است که آثار زیادی منسوب به اوست و درباره نظراتش کمی بعدتر از این صحبت خواهم کرد. ولی مشهورترین اثر او رساله سیرت الاولیا است، ولی چون برای اولین بار به موضوع ختم ولایت پرداخته، کتاب رو بیشتر به نام ختم الولایه یا ختم الاولیا میشناسن، در صورتی که اسم کتاب این نیست و دو مرتبه هم چاپ شده. و خب بعدها صوفیان دیگری هم به این مطلب پرداختند، مهمترین اونها محی الدین ابن عربیه که خب همه میشناسید، به این مطلب مفصلا پرداخته است که انشاءالله در طول این صحبت ها به اون خواهیم پرداخت. یکی از مشهورترین شارحان خصوص الحکم ابن عربی که صوفی بزرگی بوده و در تبیین عرفان نظری و فلسفه ابن عربی نقش بسزایی داشته، صوفی متوفای 751 هجری قمری شرفالدین داوود قیصری است که از شاگردان عبدالرزاق کاشانی صوفی قرن 8. وقتی که صحبت از ختم ولایت میشه، ابن عربی و قیصری حضرت عیسی و تلویحاً خود ابن عربی رو ختم ولایت میخونه، که در این باره مفصل‌تر بعد از این حرف میزنم. ولی مطلب مهم اینجاست که پیروان شیعی ابن عربی، خصوصا سید حیدر که صحبتش شد، این مطلب رو از اون نپذیرفتن. این خیلی جالبه که قبول نکردن با اینکه پیرو اونن. و سید حیدر حضرت علی و حضرت مهدی رو ختم ولایت میدونه که این بحث مفصلی است. ولی مطلبی که جالب بود برای اینجا عرض کردم اینه که ابن عربی
و فلسفهش رو سید حیدر به عالم شیعه معرفی کرد. البته میثم بهرانی قبل از ایشان بوده، ولی شهرتی که سید حیدر در بین شیعیان داشت و امروز در حوزه داره میثم بهرانی اصلا نداشته و اصلا نمیشه با میثم بهرانی مقایسه کرد. و در نوشتارش ارادت به استادش، یعنی به نوعی مرشد معنویش موج میزنه، ولی در همون زمان یعنی قرن هشتم اینقدر آزاد اندیش بوده که از تفکرات استادش انتقاد کنه و کورکورانه نپذیره. و البته باید عرض کنم محی‌الدین در قرن 6 و 7 بوده، یعنی معاصر هم نبودن، معاصر سید حیدر نبوده، ولی خب سید حیدر ایشون رو مرشد معنویش میدونسته. ولی انقدر آزاد اندیش بوده که با اینکه از اون فلسفه تأثیر گرفته بوده و به نوعی زندگیش بر پایه اون بوده، ولی با تمام این اوصاف مصرانه و منتقدانه بر این مطلب تأکید داره که ختم ولایت حضرت علی و حضرت مهدی هست. خب بعد از این بیشتر درباره ولایت و ولایت خصوصا با ارجاع به مطلب پروفسور وینسنت کورنل صحبت خواهم کرد، ولی چون الان بحث ما بحث تاریخ بود، در وهله اول خلاصه باید بگویم که بحث لغوی درباره ولایت و ولایت زیاد، ولی وقتی که به اصل مطلب نگاه کنیم این دو در آخر یکی هستند، البته اگر به سمت جنبه های سیاسیش نریم. علاوه ای حال صوفیان بیشتر از ولایت و شیعیان بیشتر از ولایت استفاده کردن. مسئله مهمی که با ولایت و ولایت مرتبطه مسئله نسل هست. مسئله نسل از مسائلی است که هم در تشیع هم در تصوف مرسوم بوده که صاحب ولایت بنابر الهام قلبی یا اشاره غیبی جانشینی رو تعیین میکنه که این قدرت معنوی، این علم لدنی به اون مرید یا به اون جانشین برسه و مرید خودش مراد بشه یا مرشد بشه. و در هر زمان هم بنابر زمانه یا رسم و رسومات محل این مطلب تغییر کرده. یکی از طریق خرقه دادن بوده که مرشد خرقه خودش رو به جانشینش میداده و خیلی مسائل دیگه که مرشد بعدی خرقه رو میگرفته. و این مطلب خرقه گرفتن رو هم جناب نصر و بسیار دیگر از محققین الهام گرفته از حدیث کسا میدونه و بسیاری از محققین حتی دکتر نصر در صوفیه سهش به این مطلب اشاره کرد. این حدیث، حدیث کسا، حدیثی است درباره فضیلت پیامبرمون محمد مصطفی، مولانا حضرت امام علی ابن ابی طالب، حضرت امام حسن، حضرت فاطمه زهرا ببخشین، حضرت امام حسن و حضرت امام حسین. این حدیث حتی در بعضی از منابع اهل سنت هم با تفاوت‌های نقل شده. اینکه شبی حضرت رسول در خانه ام سلمه بود، حضرت فاطمه اسیده، یه نوع حلوایی بوده، برای پدر درست کرده بوده و حضرت امر میکنن که همسر و فرزندانت هم به نزد من بیا. وقتی که اومدن حضرت رسول کسای خیبری، گویا یه عباهای سیاهی بوده که اهل خیبر میدوختند، میارن و اون رو بر سر دامادشون که حضرت علی ابن ابی طالب باشه، حضرت فاطمه و دو فرزندش امام حسن و امام حسین میکشند و بنابر روایات حرفی بدین مضمون میفرمایند که خدایا اینان اهل بیت من هستند، پس هر گونه پلیدی رو از اونها دور کن و کاملا پاکشان کن. که بعد عده‌ای میگویند، عده‌ای نه فقط شیعه، حتی اهل سنت، که شأن نزول آیه تطهیر، یعنی آیه 33 سوره احزاب هم برای همین واقع است که ترجمه اون آیه اینه که خدا فقط میخواهد آلودگی را از شما خاندان بزداید و شما را پاک و پاکیزه گرداند. طبری در دلائل امامتش بر این عقیده است که مسلمانان درباره شأن نزول این آیه اتفاق نظر دارند و در تفاسیر شیعه من جمله تفسیر قمی، تفسیر فرات کوفی و در منابع حدیثشون اصول کافی و اعمالی شیخ طوسی روایت شد و بسیاری از علمای اهل سنت هم به این مطلب اشاره کردند. در صحیح مسلم، مسند احمد حنبل، الکشاف زمخشری مندرجه و حتی ابن تیمیه در منهاجش به اون اشاره کرد. در صحیح مسلم این حدیث رو از همسر حضرت رسول عایشه روایت کردند. اینا رو عرض کردم که بگویم این حدیث در بین بسیاری از مسلمانان متواتر بوده، از این رو بوده که در بین بسیاری از مسلمین شناخته شده بوده، چه شیعه
چه سنی. از این رو مختص متکلمین یا فقهای شیعه نیست و هر کسی تفسیر خودش رو از این حدیث کسا داشته. صوفیان هم این انداختن عبای سیاه رو بر روی پنجتن آل عبا تفسیر بر انتقال ولایت به این بزرگواران کردن و به نوعی با الهام این حرکت بوده که شاید رسم خرقه دادن به وجود اومده. همونطور که عرض کردم خرقه دادن سمبولی شد برای انتقال ولایت و قدرت معنوی مرشد به مرید و این ولایت علمی نهانی و مقام ارشاده، علمی که در مدرسه نیست و بحری بی پایانه و همش عشقه، همون علم عشقه. به قول مولانا عشق جز دولت و عنایت نیست، جز گشاد دل و هدایت نیست. عشق را بوحنیفه درس نکرد، شافعی را در او روایت نیست. لایجوز و یجوز تا عجل است، علم عشاق را نهایت نیست. این مطلب خیلی مهمه که علم عشاق را نهایت نیست. چرا نیست؟ حالا بیشتر توضیح میدم، قبلش هم گفتم چرا. چون برمیگرده به مطلب ولی، برمیگرده به اسم خداوند، برمیگرده به اون مطلب ازلی و ابدی و مثل رسالت و نبوت نیست. از این رو ازلی و ابدی است و نهایتی نداره. حالا عرض میکردم این ولی دارای علمی میشه که به مغز قرآن راه پیدا میکنه. مغز قرآن، مغز را برداشتیم، پوست را بهر خران بگذاشتیم. ولی این ولیست که از طریق این علم به اصل قرآن راه پیدا میکنه. ابو عبدالرحمن سلمی، صوفی سده چهارم و پنجم، در حقایق و تفاسیرش به تفصیل در این باره از حضرت امام صادق نقل که پروفسور مایکل سل در کتاب ارلی اسلامیک میستیسیزمشون بخش‌های مهمی از این روایات حضرت امام صادق رو به انگلیسی ترجمه کردن که بسیار خواندنیه در مورد همین علم دانستن قرآن. برای بار چندم در سری عرایزم خدمتتان عرض می‌کنم که اهل بیت و امامان از اولیای صوفی هم بودن و هستن، حتی برای اونهایی که امروز از اهل سنت و جماعت هن. باید دید که در تذکره های صوفیه چگونه درباره امامان شیعه صحبت شده و خصوصا حضرت امام صادق، که پیشنهاد میکنم که حتما تذکره الاولیاء عطار رو ملاحظه بفرمایید و کمی تأمل بفرمایید. این خیلی مطلب مهمیه که ما فکر کنیم که چرا تذکره خودش رو عطار با ذکر حضرت صادق شروع میکنه و با ذکر امام محمد باقر تموم میکنه. شروع و پایان یکی از ائمه شیعه است. در اینجا بنده چون بسیاری از صوفیان عالم شیعه و محققان ایرانی سعی ندارم که بگویم عطار شیعه به معنای اصولی امروزه شده، اینا بیشتر بحثای بعد صفویانه که این سعی ها رو دارن و اون چی که بگیم اون شیعه‌ای بوده عطار یا مولانا که امروز ما به عنوان شیعه داریم، بلکه شما رو دعوت فقط میکنم به تفکر و تأمل و خوندن این مطلب. یک مطلبی هست که پی دی اف اون هم آنلاین موجوده، میتونید پیدا کنید، نوشته یه جان بی تیلر، گوگل کنید پیدا میکنید که مطلبی ایشون نوشتن در کتاب اسلامی که حالا دقیق یادم نیست، ولی مطلب ایشون همون بخش در پی دی اف هست که جعفر از صادق Spiritual Forever of the Sufis که به عنوان پدر معنوی صوفیان ایشون رو معرفی میکنه. خب تا حالا بین صوفیان شیعه چه سنی، حضرت علی که اولین اولیاست و حضرت امام صادق و حضرت علی ابن موسی رضا شاخصه های این مکتب هستند. و صد البته که امامان دیگر هم هستند که شاید در لابلای صحبت هم درباره اون بزرگواران هم صحبت شد. درباره ولا یا ولایت که صحبت میکنیم خود به خود مرتبط با ایمان و شخص مؤمن خود به خود بهره ای از ولایت برده یا آن نور ولوی که با نفخت و فیه من روحی در وجودش دمیده شده دوباره روشن میشه و به نوعی این ولایت رو که درون او بوده درک میکنه، یعنی درونش زنده میشه، چون همه مردم، همه انسان ها درشون این ولایت هست. اصل اینه که این رو درک بکنن، بفهمن که آقا ما یه روحی از خدا درمون هست، یک وجود الوهی داریم. حالا حرف توی حرف میاد، هی از تاریخ دور میشیم، ولی چون شاید یادم بره ولو اشاره، حیفه که به این مطلب اشاره نکنیم و اون اینه که وجود باطنی امام یا ولی وقت. ما میبینیم که شیعان صوفی همونجور که جناب پروفسور نصر هم به اون اشاره کردن، صحبت از امام وجودک
امام وجود و که، حالا تو جملاتشون اینطوریه، من گفتم امام وجودک میکنن، یعنی همان اصل الوهی که در هر بشری فطرتن بوده و فقط احتیاج به ایمان داره که این الوهیت فطری رو دریابه. و این وجود امام روحانی در تفکرات شیعان صوفیه بسیار پررنگه که به شرط حیات و علاقه دوستان در طی این گفتگوها به اون هم خواهم پرداخت. مثلا جناب ملا سلطان محمد گنابادی سلطان علی شاه که سلسله گنابادی رو به نام ایشون میخونن، بسیار از ولایت گفتن و کتابی هم با عنوان ولایت نامه دارن. ایشون در نوشتارشون، چون اگه دقت کنید اون دوره یه مقدار قبلش شیخ احمد احشایی بوده، باب بوده، این حرکت ها بوده، بحث مهدویت خیلی پررنگه، ایشون در نوشتارشون اشاره میکنن به ظهور باطنی امام زمان، یعنی ظهور امام در قلب، و میگن که این ظهور باطنی بسیار بالاتر و رفیعتر از ظهور ظاهری حضرت مهدی است و خیلی در این باره صحبت میکنن. خب اینا رو گفتم اشاره کنم، حالا اشاره بعدن مفصلا اگه شد بهش میپردازم. مقصد نهایی در تصوف رسیدن به مقام فنا فلاس و بعد از اون بقای بلا که بیشتر در این باره صحبت خواهیم کرد. ولی حالا که درباره صوفیان شیعه عرض کردم، فقط یک جمله عرض کنم که اینان فقط صوفیان شیعه 14 معصوم رو فانی در ذات، تو ببینیم فانی در صفات خداوند داریم، فانی در ذات خداوند، اینها فقط 14 معصوم رو فانی در ذات خداوند میدونن و باقی اولیا رو فانی در صفات خداوند. دکتر نصر هم صراحتن میفرمایند که عرفای شیعه هم بر این باورند که ائمه شیعه به مقام فنا فی الله رسیدن. خب اگه زیاد وارد مسائل عقیدتی بشیم دیگه مطالب بعدی قاطی میشه. برگردیم به تاریخ و اینکه فتوت یکی از روش‌های زندگی و مکاتب فکری تاریخ اسلامی که مستقیماً با تصوف در ارتباط بوده و اکثر اوقات مرشد فتیان شیخی صوفی بوده و بسیاری از مشایخ صوفی فتوت نامه‌هایی نوشتند که آداب جوانمردی رو در اون توصیف کردند که یکی از این فتوت نامه‌ها، یعنی یکی از کاملترین اونها که نوشته شده، نوشته واعظ کاشفی شیخ نقشبندیان به نام فتوت نامه سلطان. در این فتوت نامه‌ها در همش سرحلقه فتوت و جوانمردان مولا علی است و علی است که جوانمردی در وجودش متجلی شده و اصلا می‌بینیم که چقدر اینها توی این فتوت نامه‌ها به لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار اشاره میکنن و فتیان ایشون رو سرحلقه فتوت میدونن که بعدها دراویش خاکسار هم که به نوعی وارثان قلندری و فتوت هستن این مطالب رو مندرج کردن در رسائل خاکسار. ببینید نقطه مشترک بین تصوف و تشیع این است که علی ولی الله و او ولی بعد از ختم نبوت. حالا این در تعریف تشیع چقدر مهمه بحثی است جدا، ولی این مطلب رو باید عرض کنم که در طول تاریخ تشیع و تصوف این دو مکتب در بسیاری از موارد دارای دو هویت جداگانه بودند. برخلاف اون چی که بسیاری از محققین بدون تحقیق میگن که شیعه ساخته و پرداخته صفویانه، شیعه از همون نسل اول صحابه بوده و لفظ شیعه هم در زمان جنگ صفین مصطلح شده که پیروان مولا علی رو شیعه علی میخوندن و مرحوم علامه طباطبایی هم در کتاب شیعه به اون اشاره کرد. و اصلا دارای تفکر متفاوتی بودن. چون چه علاقه دارید بیشتر بدونین، در وهله اول بنده قویاً توصیه میکنم که کتابهای استاد عزیزمون جناب پروفسور امیر معزی رو بخونید، خصوصا کتاب اسپریچوالیتی آف شیعیزمشون رو مطالعه کنید که ایشون به سنتهای ریفرنس میدن در جنگ صفین که وقتی که رجزخونی میکردن پیروان علی میگفتن ما پیرو دین علی هستیم. این خیلی مهمه، میگن ما پیرو دین علی هستیم، یعنی دینی که بر پایه ولایت. و حالا در کنار اون، برای اینکه به این اختلافات از همون اول آشنایی پیدا کنید، به کتاب Succession to the Prophet محمد مراجعه کنید. چون اینو گفتم به خاطر اینکه پروفسور مدلونگ دو سه روز پیش مرحوم شدن و گفتم یادی هم از ایشون بکنیم و اون کتاب ایشون بسیار جالب و خواندنی است. ایشون استاد دانشگاه آکسفورد و اینکه چطور عده زیادی از انصار مسلمین معتقد به جانشینی مولا علی. اینا خیلی مهمه که بخونیم.
اصلا گفت هم خب هویت خودش رو داشت، ولی این مطلب بسیار حائز اهمیته که در همون چرقدر اول اسلام هم اشخاصی بودند که صوفی بودند ولی افکار شیعی داشتند، گرچه در طبقه شیعیان به معنای کلامی قرار نمی گرفتند، یا شیعه بودند ولی افکار عرفانی صوفیانه داشتند. و حتی در طول تاریخ بنا به وقایع تاریخی و حتی مسائل فرهنگ و محل، مرزهای بین تشیع و تصوف بسیار کمرنگ و حتی غیر قابل تشخیص میشه خیلی اوقات. یعنی بعضی از مکاتب شیعه مثل اسماعیلیان هستند که در برهه‌های زیادی از تاریخ اسلام سرکوب و قلقم شدن. این مکتب در طول تاریخ حیاتش در بسیاری از موارد بسیار به تصوف نزدیک میشه و حتی طریقه از تصوف خوانده میشه که جناب پروفسور نصر در صوفی سی به این مطلب اشاره کردن، استاد عزیزم مرحوم لئونار لویسون و بنده باشون کتابی رو جمع آوری کردیم که فصلیش درباره سرکوب اسماعیلیان نوشته شده و در مورد رابطهشون با صوفیه جناب پروفسور شفیق ویرانی استاد عزیز نوشتن، خودش جناب شفیق ویرانی خیلی در این باره نوشتن. حتی در صحبتی که بنده با جناب ویرانی داشتم، چون خیلی میرم پلوشون، گفتن که در بسیاری از متون اسماعیلیه از اونها با عنوان طریقه اسماعیلیه صحبت میشه و حتی اگه شما به بستان و سیاهه که نوشته یکی از بزرگان نعمت اللهی در دوره قاجار مراجعه کنید، به عنوان طریقه به نوعی از این طریقه اسماعیلی صحبت میشه که گویا طریقه از صوفیه است. و حالا در دوره های قبلتر از اونم حکیم سعدالدین نظاری قهستانی از شعرهای بزرگ و مشهور اسماعیلی است که جناب دکتر لویسون مقاله بسیار مفیدی درباره اشعار ایشون نوشتن، میتونید پی دی افش رو پیدا کنید. نظاری در اشعارش تماما از اصلاحات صوفیه استفاده میکنه، که البته عده‌ای بر این عقیدن که این کار رو میکرده که عقاید اسماعیلیشو پنهان کنه یا به گونه‌ای تقیه کنه، ولی جناب لویسون وقتی که درباره سراینده بزرگ سده هفتم و هشتم صحبت میکنه، میگه که حتی ایشون مرشدی صوفی هم داشته که به اون اشاره میکرده که مرشد نظاری است، نظاری کوهستانی. و بین قرن هفت و دهمه که در بین شیعان اثنی‌عشری ما رشد تفکر و حکمت صوفیانه رو به وضوح میبینیم و هنوز بحث بازی تفاوت عرفان و تصوف که در زمان صفویه شروع شد به وجود نیامده بود، بلکه مشخصا عده زیادی از اونها از واژه تصوف استفاده میکردن. این رو که عرض میکنم منظورم بیشتر تصوف نظری و اسم بردم قبلا، اولین شخصیت شناخته شده اون از لحاظ زمانی صوفی قرن هفت و عالم شیعی کمال الدین میثم بهرانی است که تفسیری بر نهج البلاغه حضرت امیر نوشته و تفکرات و فلسفه ابن عربی در تفسیرش منعکس شده و این مطلب غیر قابل انکاره. هنری کوربن هم اشاراتی به ایشون داره. صد البته بعضی از علما هم مثل سید ابن طاووس که لقب جمال العارفین رو داشت هم افکار صوفیانه در نوشتارش هویداست و ایشون از علمای شیعه قرن 6 و 7 هجری است. و خب دیگه گل سرسبد ما، یعنی گل سرسبد این حرکت، البته بنده این گونه عرض می‌کنم، شاید بنا به علاقه شخصیمه و البته بنده در مورد ایشون تخصصی ندارم، ولی خب کتاباشون رو خوندم، سید حیدر آملی است، گرچه در نوع خودشون همه اینها گل سرسبد بودن. مثال دیگر، حالا که یه مقدار متفاوت تره، الان اینا مثال های تصوف نظری بودن، مثال دیگر کمال الدین حسین واعظ کاشفی است که عرض کردم ایشون فتوبدنامه سلطانی رو نوشته بودن و در اون ارادتشون به مولا علی واضح و مبرهنه و ایشون رو اولین ولی بعد از حضرت رسول می دونن. او از طبقه علما بود، مرید طریقه نقشبندیه بود. جالب است عرض کنم که او از طریقه‌ای بود که از مشهورترین طرایق اهل سنت و به سنی بودنشون افتخار میکنن و خیلی تاکید دارن. و جالبه که در کنار این عرض کنم که کاشفی نویسنده آثار بسیار زیادیه، ولی یکی از مشهورترین آثار اون کتاب روزت الشهدا است. در این کتاب نویسنده به بیان مصائب حضرت امام حسین پرداخت و گاهی چنان به حضرت امام حسین اظهار ارادت میکنه که مرحوم مطهری در حماسه حسینی میگویند عده اون رو بوغلمون صفت میخوندن، چون به قول معروف پیشینه اهل سنت داره ولی این رو نوشته. علی ای حال ایشون با اینکه سنی مذهب بوده به حدی به ائمه شیعه اظهار نظر میکرده، اظهار ارادت میکرده که محققان حقیقتا در مورد مذهب اون شک کردن.
که بسیار زیبا جناب رسول جعفریان در کتاب تاریخ تشیع در ایران به این مطلب میپردازند که ایشان در عین اینکه سنی بوده به 12 امام ارادت داشته و این اشخاص مثل ایشون رو باید سنی 12 امامی نامید، که به نظر بنده درسته، چون بسیاری از صوفی معتقد به ولایت 12 امام بودن ولی پیروی از مذهب فقهی اجتماع خودشون میکردن که غالبا مذاهب اربعه اهل سنت بوده، که حالا شاید در جلسه بعدی اصلا اون شعر رو خوندم، شاه نعمت الله ولی هم یه شعری داره که اسم 12 امامو میاره و میگه آخری هم مهدیه و غایبه ولی من ره سنی گزیدم و لعن خلفا رو نمیکنه، این رو میگه و اسم 12 امام هم میاره، که این خیلی جالبه. حالا برگردیم به اون مطلب که باید خدمتتون عرض کنم که از کاشفی که بگذاریم، این واژه روزخانی که ما شیعیان برای مراسم حضرت حسین استفاده میکنیم برگرفته از همین کتاب روزت و شهداست که خونده میشده در عزاداری های امام حسین، یعنی لغت روزخانی از کتاب صوفی اومده، از نوشته یک صوفی که شاید هم به نظر خیلی شاید سنی باشه. این مطلب رو عرض میکنم چون درباره بسیاری از مشاهیر صوفی صدا، مثلا ما شاید بگوییم ابن عربی به عنوان کسی که تحقیق میکند بگوییم ابن عربی پیرو مذهب ظاهری بوده و ظاهریه از اهل سنت بودن و نه تنها از خلفای راشدین، که بعضی از خلفای دیگر هم غیر از خلفای راشدین هم تعریف کرده تو نوشتهاش. ولی همین ابن عربی کتابی داره به نام مناقب که درباره 12 امامه و حتی علمای قدیم و علمای متأخر شیعه هم درباره اون نوشتن. مثلا کتاب شرح مناقب محی الدین ابن عربی رو جناب سید صالح موسوی خلخالی نوشته که شاگرد مرحوم سید میرزا ابوالحسن طباطبایی زواره یا جلوه هستش، عالم و صوفی دوره ناصرالدین شاه. و البته قبل از ایشان هم میگم صوفیان بزرگ شیعی چون سعدالدین حمویه، عبدالرزاق کاشانی، ابن ترکه، سید حیدر که عرض کردم و ابن ابی جمهور از طبقه فیلسوفان و عالمان و حکمای شیعه بودن که صوفی هم بودن، که تحت تأثیر تفکرات ابن عربی بودن. بعد هم که در مکتب اصفهان اشخاصی چون میرداماد و میرفندرسکی و ملا صدرا و ملا محسن فیض کاشانی، عبدالرزاق لاهیجی، قاضی سعید قمی، ملا نعیمای طالقانی بودند و عده‌ای هم همچون شیخ بهایی یعنی بهادین عاملی و محمد تقی مجلسی که رسماً از مشایخ صوفیه بودند، یعنی حتی پسر ایشان علامه مجلسی که مخالف تصوف بود نمیتونست انکار کنه پدرش صوفی بوده. ولی درست در همین زمانه که ما شروع شکاف بین این دو مکتب رو میبینیم، ردیه نویسی شروع میشه از سمت علما. ملا محمد طاهر قمی کتاب فواید دینیه فی رد الحکما و صوفیه رو می نویسه، بعد خیلی از علمای دیگه ردیه نویسی رو شروع می کنن. ملا محمد باقر مجلسی، پسر مجلسی که عرض کردم از مشایخ صوفیه بوده، شروع می کنه ردیه نویسی، ولی همون ایشون هم نمی تونه کامل تصوف رو رد کنه به دو دلیل، یکی که صفویه با افکار، حالا راجب شیخ صفی در جلسه بعد صحبت میکنم، با افکار صوفیانه اومدن روی کار، دوم هم پدرش هم صوفی بوده، یعنی ایشون در نوشتهاش حتی یه جاهایی که خیلی دیگه بر صوفیه میپرداز میتازه میگه که پدر من با اونها سلوک میکرد که اونها را هدایت کنه، یعنی نمیتونه بگه با اونها نبوده. و کتاب زاد المعاد رو مینویسه که توش خودش در اصل نوشتار صوفیان است. حالا حکما بعدش بیچاره شدن، حتی ما میبینیم که یه عده میگن رفتار دوگانه، ولی به نظر من دوگانه نیست. ملا صدرا میاد کتابی می نویسه به اسم کسر الاسنام الجاهلیه که به زبان عربی است و در رد صوفیانه، وقتی اون کتاب رو میخونید در رد صوفیان لاوبالی است، چون همزمان با اون موقع ما میبینیم که صوفیان بیشر، اونهایی که شرع رو رعایت نمی کنن، لاوبالیان زیاد میشن، ولی در کنار اون رساله سه اصل رو می نویسه که تماما تفکرات صوفیان است و ارجاع به ابن عربی. و اصلا این حتی بین صوفیان هم رواج پیدا می کنه که حالا من در جلسه بعدی در موردش بیشتر صحبت خواهم کرد، که بسیاری از صوفیه من جمله
مجذوب علی شاه همدانی، من جمله مصدلی شاه، من جمله بسیاری از بزرگان ذهبیه هم در رد صوفیه لاابالی می نویسن که اینجاست که ما می بینیم لغت متصوفه بار منفی پیدا میکنه و لغت صوفی بار مثبت، و اینجاست که ما می بینیم در بین علما بین واژه عرفان و تصوف اختلاف، یعنی شکاف ایجاد میشه و دو هویت جداگانه پیدا میکنه. و خب فکر کنم دیگه برای امروز کافی باشه، من این صحبت ها رو کردم و جلسه بعدی این بحث تاریخی رو ادامه میدیم و انشالله بعدش هم مفصلا به بحث ولایت و ولایت میپردازیم.